لحظه من برای شما در موضوع مادر حرف میزنم. یک چند مصلحت هم میدهم. اگر از این مصلحت ها استفاده برید، مادران عزیزتان از شما خیلی شاد میشوند. چون مادر خود شخصی بزرگ و بهترین و عزیزترین کسی آدمی می باشد. بهترین شعر و غزل ها، قصه و ترانه ها محض در حق مادر گفته شده است و است. ای مادر جان من، هم جان و جهانی من، ای روشنی ای خانه، نوری دیدگانی من. صد جبر و جفا دیدی، آزار بسا دیدی، تا صبح تو همواره اندر سر گهواره. تا اینکه بخوابی خوش جستی تو هزار چاره. جانم به فدای تو، سر مانده به پای تو. خواهم که تو باشی شاد، هرگز نروی از یاد. آره به همین مانند چندین شعر و غزل ها بزرگان گفته‌اند. شما نیز همسالان عزیز از این شعرها استفاده برید، جستجو کنید، بهترین شعرها را در وصف مادر یابید و از یاد کنید و به مادران خود قرائت کنید. از این مادرتان خیلی شاد می شود. مادر را شیر سفیدم دادی، دنیا با امید هست و امیدم دادی. تا بر سر من چه آید از بیش و کمی، تو در سر گهواره نویدم دادی. بله، چه خوش سخنانی زیبای و دلنشین. همین طور دوستان، مادران عزیز ما سزاوار احترام ما، خوشرفتاری و خوشگفتاری مایند. آنها تا به کمال رسیدن ما خیلی مبارزه میبرند و زحمت میکشند تا اینکه ما سالم و بردن و با معرفت کلان شویم. بنابراین هیچگاه با بدرفتاری خود مادران عزیز خود را نرنجانید. کوشش کنید که فرزندانی با فضل و با معرفت برایشان باشد. به آنها سخنانی خوش، چهره بلنده خود را طیف کنید. از خواهش‌های مادر هیچگاه سرکشی نکنید. حرکت کنید که از سخنانی آنها بیرون نبرایید، چون که آنها هیچگاه بدخواهی ما را ندارند. مادران برای بهبودی فرزندی خویش همیشه آرزوهای نیک را خواهانند. مادر آن سرچشمه جوشانی حیات است که هستی ما را از فیض خود شاداب می‌گرداند. دوستان عزیز، باز یک مصلحت دیگر برایتان. مادران بوسه های فرزندان را خیلی دوست می‌دارند. مهربانی ما را، آغوش سختی ما را همیشه انتظار می‌شوند و از این خیلی خوششان می‌آید. وقتی که ما آنها را بوسه می‌کنیم و آغوششان می‌گیریم، شادی قلبشان از مهر ما بیشتر شده، امیدهایشان زیاد می‌شوند. بنابراین زیادتر آنها را ببوسید، آغوش کنید. دوستت می‌دارم مادر جان گوید. همسالان عزیز، باوری داریم که از این مصلحت‌ها استفاده می‌برید و مادران خود را همیشه خوشحال می‌گردانید. مادر توی آن ماه درخشانه که با نور مهر بارد شب‌های تیره و تاریکی ما را روشن می‌سازی. مادر جان، دوستت می‌دارم.